ساخت حساب و پروژه جدید در فیگما. برای شروع فقط کافیه بری به figma.com و روی ساین آپ کلیک کنی. میتونی با گوگل وارد بشی یا به سادگی یه ایمیل وارد کنی. بعد از ورود توی قسمت داشبوردت دکمه دیزاین فایل رو بزن. این هم محیط اصلی فیگماست، جایی که قراره طراحیامون رو انجام بدیم. توی قسمت بعد یاد میگیریم فریم بسازیم و سایز صفحه هامون رو تنظیم کنیم. پس سابسکرایب یادت نره.